خب بچه من برای ترکینگ فیلمم از پی اف ترک استفاده میکنم. از این قسمت کرییت روی این قسمت میزنم و برای پروژم یه نام استفاده میکنم، مثلا میلاد پاور، و از این قسمت هم فریم رو مطابق با فیلمم تنظیم میکنم که روی 30 فریم هستش و در نهایت روی کانفرم میزنم. این فریم های ویدیوم هستش. من از فریم اول شروع میکنم، نه درگ اند دراپ میکنم توی نرم افزار و از این قسمت پایین تنظیماتش هست که مطمئن میشم درست روی 1080 و این قسمت هم روی 30 فریم میشه، چون ویدیوی منم 30 فریمه که در نهایت 538 فریم اینجا وجود داره. اینجا نوار تایملاین هم هست که از این قسمت روی 30 میزنم که یه کشینگ از ما بگیره و همونطور که میبینید نوار تایملاین سبز میشه. و برمیگردم فریم اول، روی عکسم کلیک میکنم و راست کلیک میکنم و از قسمت ترکینگ اگه دقت کرده باشید من توی ویدیوی قبلی که برج آزادی بود از اتو ترک استفاده کردم، یعنی ترکی که به صورت اتوماتیک خودش نقاط رو تشخیص میده. این سری میخوام از یوزر ترک یا ترک دستی استفاده کنم، پس من روی یوزر ترک میزنم و از اینجا یه سری تنظیمات داره که خودم میخوام نقاط رو به صورت دستی تعیین کنم، پس من روی کرییت میزنم اینجا و خودم نقاط رو انتخاب میکنم. یه حداقل 10-12 تا نقطه رو باید انتخاب کنید که تا بتونه یه ترک خیلی درست رو برای ما انجام بده. من روی یه قسمت کلیک میکنم و از اینجا میتونم یه پریویو داشته باشم که دقیقاً روی یه نقطه سیاه رنگی بذارم که یک تمایزی با رنگ دور و اطرافش داشته باشه. این قسمت اینجا باید یک نقطه خیلی خوبی رو انتخاب کنید که حین ترکینگ نپره دیگه. میرم بالاتر و این نقاط رو انتخاب میکنم و اینم از این نقطه. خب من 14 تا نقطه رو انتخاب کردم. برای اینکه ترکینگ رو انجام بدیم اول باید کلش رو انتخاب کنیم. من از این قسمت که آل نان زده روی این کلیک میکنم که کلش انتخاب بشه. بعد از همین قسمت پایین ترک فوروارد میکنم که عملیات ترکینگ رو برای من انجام بده و صبر میکنم که این تا آخر بره و ترکینگ رو برای من انجام بده. خب بعد اینکه تموم شد من از این قسمت دوباره راست کلیک میکنم، باید واسه یه دوربین تعیین کنم. خب پس من قسمت سالوینگ روی کامرا سالور میزنم و از اینجا روی سالوال میزنم و تا اینکه یه دوربین برای من تعیین کنه. حالا بعد واسه اون خطوط و نقاط رو بهش معرفی کنم. پس من دوباره راست کلیک میکنم و از این قسمت روی اورینت سین میزنم اینجا. حالا میتونم براش یه نقطه مرکزی اینجا تعیین کنم، ست اورجین رو میزنم و ببینید اگه من اینجا به سمت جلو برم، جلو عقب کلیک کنم، می‌بینید این روی همون نقطه مونده و این صفحه گریدی که اینجا برای ما قرار داره قشنگ ثابت مونده. این خیلی خوب تونسته تشخیص بده. برای اینکه بتونید این صفحه گرید رو یه خورده تمیزتر تنظیم کنید از این قسمت میتونید مثلا روی روتیت بزنید و چون ما دوربینمون از پایین به بالاست میتونیم دقیقاً این حرکت رو روش انجام بدیم و میتونم روی ترنسلیت بزنم و یه خورده بیارمش بالاتر و حتی اسکیلش هم کنم. به این شکل و به این صورت ما میتونیم این رو تنظیم کنیم. خب حالا من کافیه یه اکسپورت بگیرم و روی همین فرمتی که هست از اینجا اکسپورت سین رو بزنم و از اون طرف هم میریم سراغ بلندر تا بقیه کار رو انجام بدیم. بچه اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده حتما ویدیو رو لایک کنید. خب من اول از همه از قسمت تنظیمات اینجا مطمئن میشم که روی 1080 و فریم هم روی 30 باشه مطابق با ویدیو که گرفتم. بعدش کافیه که اون داده های پی اف ترک رو وارد بلندر کنم. از قسمت فایل روی ایمپورت و کلادو پی اف ترک و همین رو اوپن میکنم. خب یه دوربین پیش‌فرض بلندر داره، اینو نمیخوام حذف میکنم و از اینجا روی دوربینی که ما اونجا گرفتیم نامپد 0 رو میزنم و از اینجا میتونم نوار تایملاین که ببرم جلو. میبینید دقیقاً همون حرکت رو ما اینجا داریم. خب من اینو یه خورده چک کنم. اینجا فکر کنم 537 فریم بود. آره تا دقیقاً اینجا. خب ما اینجا هیچ پریویو نداریم
باید همون فریم های عکس رو وارد کنیم که بتونیم تصویر داشته باشیم. من قبل از اون اینو میذارم روی سایکل و روی جی پی یو و از این قسمت فیلم حتما روی ترانسپرنت باشه برای کاری که VFX و جلوه‌ای ویژن میخواید انجام بدید. حتما این تیک ترانسپرنت رو شما باید بزنید. بعدش از قسمت تنظیمات دوربینم اینجا تیک بک‌گراند رو میزنم و اد ایمیج. اینجا باید همون فریم های عکس رو وارد کنم. خب من کلش انتخاب میکنم و اوپن ایمیج رو میزنم اینجا. از همون فریم اول تا آخر برای من آورده. برای اینکه یه خورده این روشن‌تر هم بشه از اینجا اوپاسیتیش کو اینو تا آخر میبرم جلو. خب من برای اینکه اون دونات ها رو اینجا بندازمش روی برج، اینجا هم باید مثل همون برج آزادی باید از این یه قالب داشته باشیم. خب من کیوب اینجا رو حذف کنم. برای اینکه از همین برجمون یه قالب درست کنیم من یه روش دیگه ای رو به جای اینکه یه مدل 3 بیاریم رو براتون انجام میدم. خب من از حالت دوربین خارج میشم و وارد فرانت ویو میشم. ببینید من اینجا یه عکسی دارم، همینو درگ اند دراپ میکنم و وارد بلندر میکنم. اینجا در چیپ اس رو بزنم که این دقیقاً بیاد قسمت مرکز. این نقشه برجمون هست. من باید اینو یه مدل سازی انجام بدم، ولی خب چون قالبه یه خورده سریعتر میخوام این کار انجام بدم، شیفت ای رو میزنم و یه پلن وارد میکنم RX و 90 درجه که من این پلن رو ببینم و وارد قسمت ادیت بود میشم. یه 3 تا از ورتکساشو از اینجا دیلیت میکنم. ما همین یه دونه ورتکس رو میخوایم. خب این اورجینی که اینجا قرار داره باید دقیقاً این وسط بیفته. از قسمت آبجکت ست اورجین تو جیومتری که دقیقاً بیفته این وسط. حالا اینو من جی رو میذارم، اینو دقیقاً میارمش این وسطی که اینجا قرار داره. حالا تنها کاری که میمونه اینه که اکسترودش کنم. پس من تب رو میزنم، وارد ادیت بود میشم، با نگه داشتن کلید ای یه بار میزنم و اکسترود رو انجام میدم. مثلا تا این قسمت یه خورده زوم کنم که بتونم بهتر ببینم. دوباره ای اکسترود. اینو هرچی بیشتر وقت بذارید میتونید یه ترسیم دقیق تری داشته باشید. به این شکل. البته عکسه یه ذره بی‌کیفیته ولی خب در میاد توی یه قالب فقط. بالاتر تا اینجا فکر میکنم، چون از عکس هم زده بالا. حالا ما فرضی یه ذره میبریمش بالاتر. دقت کنید که من میخوام از یه مودیفایر استفاده کنم که این دقیقاً باید تا نصف بدنه رو ترسیم کنید. خب یعنی از نصف بالا و نصف پایین باشه. خب که یکدیگر رو توی یک امتداد در بر بگیره. حالا من قسمت مودیفایرها به جا بودش اینا دقیقاً از همین مودیفایر، فقط این که من این رو باید تنظیم کنم بر محور محور وای. خب من عکس پشت رو دیگه احتیاج ندارم، اینجا هایدش میکنم. میبینید به این راحتی ما تونستیم قالب رو درست کنیم و هر جاش که نیاز بود دوباره وارد فرانت ویو میشید و وارد ادیت مود میشید. مثلا میتونید این قسمتش رو بزرگ یا کوچیک‌تر کنید طبق این رفرنسی که ما اینجا داریم. خب من یه لحظه اینو بهتون بگم که از اینجا هم برای اینکه کیفیتش بیشتر بشه مثلا اینو میتونید بذارید روی 50 و از قسمت رندر هم روی 50 باشه. خب از حالت ادیت مود خارج میشم و این رو جی رو میتونم بزنم که دقیقاً تطابقش بدم با همین قسمت برجی که اینجا وجود داره. میگم اگه یه جاهایش زد بیرون بزرگ یا کوچیک بود وارد ادیت مود میشید و از این قسمت شما تنظیمش میکنید که دقیقاً مطابق با رفرنس پشتتون باشه. ببینید الان من جلو عقبم که برم دقیقاً افتاده روی برجمون. این حکم چیه داره؟ حکم اینو داره که من اینجا ببینید از همینجا بهتون نشون بدم دیگه. مثلا من بدون از اینو بیارم و این رو هم اگه همه کارو کردید و دیگه نیازی به تنظیم نبود حتما اپلایش باید بزنید اینجا و از قسمت فیزیک
من به این ریجید بادی رو میدم و روی پسیو باشه، روی مش این قسمت هم روی اکتیو باشه و داینامیکش هم که فعاله، این هم روی مش. ببینید برگردم روی فریم 0 و اینجا پلی رو که بزنم، این میخواد که برخورد کنه. ما باید اینجا یه چیز داشته باشیم که به نرم افزار بفهمونیم که باید برخورد کنه اینجا و اینکه سایه هم داشته باشه. خب الان من اینو اینجا حذف کنم و اینو باید جلوتر بهتون توضیح بدم. میریم برای درست کردن دونات. خب برای درست کردن دونات من شیفت ای رو میذارم، اساس مش یه دونه توریست میارم و یه خورده زوم میکنم. از اینجا سیگمنت ها رو به 32 و 32، این قسمت 3 و اینجا هم 1 و 2 و راست کلیک و یه شید اسموت هم بهش میدم. برای شکلات بالاش هم یه دونه دوپلیکیت میکنم و محور زد میارمش بالاتر، وارد ادیت مود میشم و آلت اس رو میزنم، یه خورده کوچیکش میکنم، من بالا یه خورده یعنی اینجا بیشترش بکنم. آره اندازه بالاش هم همینقدر اوکیه. باید بشه یه سیمولیشن بدیم، سیمولیشن مایع. خب روی همین قسمت که هستیم از قسمت آبجکت میام پایین و کویک افکت لیکوید باید بهش بدیم دیگه، مایع میشه هم. روی این قسمت میزنم و روی تنظیماتش اینجا رزولوشنش رو میبرم بالاتر، هرچی بالاتر باشه خب طبیعی تره و میام پایین حتما قسمت مش رو میزنم برای اون مایعی که میخواد روش انجام بشه. این خود دوناتی که این پایین وجود داره یه دونه افکتور باید داشته باشه، روی فلوید میزنم و از این قسمت روی افکتور میزنم، قسمتی که بهش برخورد میکنه و ساب دیوایدش هم میذارم روی 2 تا. الان تنها چیزی که میمونه اینه که پلیش کنم. ببینید تا یه جایی پلی میکنم و هر جایی که مد نظرم بود، مثلا یه خورده بیشتر حتی، میتونم روی همین مایع بالایی کلیک کنم و از قسمت آبجکت کانورت و مش اینو تبدیل به مش میکنم تا دیگه اون سیمولیشن انجام نده، چون اگه ولش کنم همینجوری میرزه پایین. این قسمتم دیلیت میکنم و اینجا اینو غیر فعال میکنم. خب میرم برای متریالش. این قسمت که خودش یه متریال مایع داره که این که هیچی، وارد تب شیدینگ میشم اینجا قسمت متریال. خب اول شکلات قسمت بالاییش رو من یه نیو متریال اینجا میدم و از اینجا قسمت کالرش اگه میخوام به رنگ کاکائویی باشه روی نارنجی میارید و درجهش رو میارید پایین و رافنسش رو هم حتما اینو تا آخر میاریدش پایین. ببینید از اینجا شما میتونید بین نارنجی و قرمز میتونید تنظیمش کنید که اون حالت شکلاتی رو از اینجا برای ما داشته باشه. برای قسمت خود کیکش روی نیو متریال میزنم و اینجا من شیفت ای میزنم و نویز تکسچر رو از اینجا وارد میکنم، روی این کلیک میکنم و کنترل تی رو از روی کیبورد میزنم تا این مپینگ برای من بیاد. این خورده برامش بالاتر و دوباره شیفت ای و کالر رمپ رو از اینجا وارد میکنم، شیفت ای و میکس کالر بود، آره میکس کالر رو هم از اینجا من وارد میکنم و بک رو به این قسمت و این قسمت و در نهایت به بیس کالر. یه دونه بامپ هم باید از اینجا من بیارم برای قسمتی که میخوام بهش جزئیات بدم، روی هیت حتما باید باشه و بامپ رو نورمال رو هم به نورمال متصل میکنم. ببینید اتفاقی که میفته این قسمت میخوام یه خورده که اون حالت پختگی کیک رو داشته باشه. خب ببینید این رو هم من میتونم به رنگ قهوه‌ای طور در بیارم. این حالا فعلا روی این باشه که بعدا باز تنظیمش میکنم. اسکیل این قسمت رو روی 7000 میذارم، دیتیلزش خوبه. جزئیات این قسمت یا همون دیتیلز رو میبرم بالا، مثلا روی 5000 میذارم. میبینید اینجا از اینجا هم شما میتونید اسکیلش رو بالا پایین کنید تا اون چیزی که مد نظرتون هست رو بهش برسید. و از همینطور از این قسمت بامپ هم میتونید از اینجا هم تنظیمش کنید اون میزان جزئیاتش رو و همینطور از قسمت کالر رمپ هم به این شکل در بیارید. خب من میتونم از همین میکس شیدری که اینجا هست یه دوپلیکیت بگیرم با شیفتی و بین این دوتا قرارش بدم، این رو
فاکتورش میارم پایین و از این قسمت هم اینو تا آخر میارمش این طرف. ببینید یه حالت سیفی دک زده، اینو من میخوام قهوه‌ای ترش کنم. برای این کار میتونم این فاکتوری که اینجا هستش رو یه خورده بیشترش کنم که اون حالت پخته شدن کیک رو اینجا برای ما داشته باشه. کلا میتونید کارهای زیادی کنید تا این رو به بهترین شکل انجامش بدید. میتونید از قسمت اسکالپینگ اینجا، از این قسمت هم میتونید روی نواحی شکلاتی که اینجا وجود داره یه سری ناهمواری ها توش به وجود بیارید تا مثلا یه خورده طبیعی تر هم باشه، یا همینطور قسمت پایینش. خب برمیگرده به نمای خودمون. من از اینجا میتونم وارد رندر ویو بشم و ببینید این قالبی که براش درست کردم دقیقا مطابق با همین روی این افتاده. الان من دونات رو وارد صحنه میکنم. دوناتی هستش که در نهایت درستش کردم به این شکل. این رو کوچیکش میکنم تا بین این قسمت قرار بگیره، کوچیک‌تر به این شکل. قسمت وارد رندر میشم. ببینید از اینجا ما فقط باید نور پردازیش رو هم از اینجا حتما باید تنظیم کنیم. خب نور آفتاب از اون طرف از راست به چپ تابیده. از قسمت لایت من اینو اولا تغییرش بدم که روی سان بذارمش و توی تنظیمات لامپ اینو من روی سان میذارم، شدتش هم بالاست. ببینید اینجا من یه پنجره دیگه باز کردم. شما هم حتما چند تا پنجره‌ای کار کنید که یه طرف نما باشه دوربین و از یک طرف دیگه هم مسلط باشید و ببینید که دارید چیکار میکنید. اینو من میندازم این و میتابونمش اینجا. فقط اینکه شدتش میبینید زیاده. ما طبق شدتی که اینجا وجود داره مطابق با رفرنسی که اینجا وجود داره باید اینو تنظیم کنم. مثلا اگه من اینو روی 10 بذارم، خب باید یه ذره بیشترش کنم، مثلا روی 50 باشه و این زاویهش هم روی 45 باشه. بازم با آزمون خطا باید کم و زیادش کنیم. اینو من میارمش روی 25 دقیقاً نصف 50 میذارم. خب شدتش تقریبا اوکیه. فقط اینکه این قسمت سایه‌ای که روی برج میلاد هستش ملایم تره و این سایه‌ای که روی دوناتمون هستش خیلی تیزتره. برای رفع این مشکل من میتونم شیفت ای رو بزنم و یه لامپ دیگه هم وارد کنم. از قسمت لایت میتونم یه دونه اسپات لایت، یه اسپات لایت میتونم وارد کنم. ببینید از اینجا من تنظیمش میکنم. یه نور خورشید که از اون ور داره میتابه و یه نوری هم از اینجا بزنه که این قسمت تیزی رو از بین ببره و نرم ترش کنه. خب تنظیمات اسپاتلایتی اینجا میتونم پاورش رو مثلا روی ببینم اگه ریدیوسش هم زیاد کنم، مثلا بذارمش روی 15 5000 2000. آره میبینید قسمت سایه‌ای که اینجا وجود داره دقیقا مطابق به این نرم‌تر شد نسبت به نتیجه‌ای که قبلا وجود داشت. ببینید من اگه اینو غیر فعال کنم، ببینید این سایه تندتره ولی اینو که زدم ملایم‌تر شد. خب بعد اینکه از نور پردازیمون مطمئن شدیم میتونیم این رو تنظیمش کنیم و بندازیمش اینجا. خب میتونم من از اینجا وارد این قسمت بشم که از این ور دوربین رو داشته باشم و از این طرف هم این قسمت رو مثلا بندازمش اینجا. بذارید من یه کپی از این بگیرم. خب من اینو به این شکلی خورده شاید کوچیک‌تر قرارش میدم مثلا اینجا. این اگه روی لوکال باشه برو بید این ورتر و دقیقا به این شکل. ببینید حتی این قسمت شکلاتی شکلش هم میتونه یه خورده از اینجا بزنه بیرون و به این شکل در بیاد. این خورده میتونه بره بالاتر و این یکی هم من یه کپی ازش میگیرم، اینو میارم پایین. این هم به این شکل. بذارید ببینم من روتیشن این رو صفر کنم که این دقیقا صاف برای ما اینجا بیفته. به این شکل شد.
خب میرسیم به قسمت فیزیکش. ببینید برای اینکه ما فیزیک روش انجام بدیم، این دو تا دونات که از قبل روی این برج افتاده، وقتی میخوایم ما یک شیئی رو بهش فیزیک بدیم توی بلندر، مثلا من روی همین دوناتی که اینجا هست از قسمت فیزیک ببینید روی ریجید بادی میزنم، قسمتی که میخواد حرکت کنه و تأثیر بذاره حتما روی اکتیو باید باشه. خب و از این قسمت شیپ هم این رو روی مش میذاریم تا کل مشی که برای این دونات یا هر آبجکت دیگه هست رو به بهترین شکل ممکن بتونه فیزیکش رو روی این جسمی که میخواد تاثیر روش بذاره انجام بده. خب برای اون جسمی که قرار روش تاثیر انجام بشه روی همون ریجید بادی من میذارم و اکتیو رو میذارم روی پسیو و از این قسمت هم دوباره روی مش باشه. یه سری تنظیمات اینجا وجود داره، مثلا قسمت استحکاکش و قسمتی که میخواد اون حالت جابجایی تو شکل بگیره. مثلا این قسمت یه خورده لرزشش بیشتر میشه و این قسمت هم برای استحکاکی که کجا ایست بکنه. از این قسمت هم میتونید با آزمون خطا روش انجام بدید. من روی این یکی هم همون ریجید بادی روی پسیو باشه و خود برجمون که خیلی مهمه این هم روی پسیو باشه و این قسمت روی مش، این هم یادم رفت روی گذاشتم روی مش. اوکیه این بود، این هم روی مش حتما قرارش میدم. ببینید من مثلا اگه از این قسمت پلی کنم دقیقا میفته روی این. خب من باید این رو تکثیرش کنم و چند تا از این کپی بگیرم، مثلا توی جاهای مختلف چند تا کپی میگیرم و پخشش میکنم تا این دونات ها به سمت پایین بیان. یه چیز دیگه هم که بهتون بگم، حتما از قسمت تنظیمات رندر تیک موشن بلور رو هم میزنید. برای وقتی که یک فیزیکی داریم یک انیمیشنی داریم حتما تیک موشن بلور رو هم از اینجا میزنید. خب من تنظیمات لازم رو انجام دادم برای درست کردن صحنم و این دونات ها رو حالا به صورت دلخواه بهش روتیشن دادم و این چرخشایی که بهش اضافه کردم تک تک اینا هم فیزیک توش داره. ببینید اینجا از این بخش فیزیک بهش فیزیک دادم. فقط این که من این رو ببینید اگه من پلی رو که کنم این همین الان بر من سقوط رو انجام نمیده، از فریم 100 به بعد این کار رو بر من انجام میده. یعنی من اومدم ببینید فریم 99 که اینجا هست از این قسمت یک کی فریم دادم به قسمت داینامیک. خب یه فریم میرم جلو و فریم 100 تیک داینامیک فیزیک رو بهش میدم و دوباره یک کی فریم بهش میدم که کل این دونات ها از فریم 100 به بعد برای من فیزیکش انجام بشه و سقوط انجام بشه و اینو بیان به سمت پایین. ببینید اینجا وارد رندر که بشم از 100 به بعد این دونات ها میان پایین. و یه نکته دیگه که وجود داره اینه که از قسمت تنظیمات ببینید ریجید بادی، از این قسمت سین یا همون صحنه تنظیمات ریجید بادی من اسپیدشو که روی 1000 بود آوردم روی 0.450. روی 1000 که باشه اون سرعتش خیلی زیاده و طبیعی به نظر نمیاد. من برای همین یه خورده سرعتش آوردم پایین. یا میتونید این کارو کنید یا اینکه از قسمت نیروها ببینید قبلا هم تو ویدیوهای قبل بهتون گفتم قسمت گراویتی میتونید گراویتیش هم کمتر کنید و سایر نیروها مثلا مربوط میشه به باد و اینا که همه به فیزیک ربط داره، ولی خب ترجیحاً همین قسمت اسپید میتونید سرعتش رو کم کنید که یه حالت طبیعی تر هم داشته باشه. اینم که برخورد میکنه به این قسمت و دقیقاً همون جامپ رو برای ما داره. خب برگردم روی فریم اول. یکی از مهمترین کارهایی که باید انجام بدین از همین قسمت ریجید بادی ورد قسمت کش میاد. اینجا من کش رو انجام دادم و حتما تعیین میکنید که از چه فریمی به چه فریمی دیگه. من 500 خورده فریم اینجا دارم. ببینید کل نوار تایملاینم یه 400 500 فریم هستش، اما براش مثلا تعیین میکنم که تا فریم 275 یا مثلا 300 یا 400 از اینجا برای من بیک بگیره. بیک که بگیره شما یک بار بیک رو انجام میدید و دیگه نیازی نیست مثلا هی برگردید عقب و دوباره همون عملیات کش رو برای ما انجام بده. یک بار بیک میگیرید بعد دیگه راحت توی نوار تایملاین میتونید عقب و جلو کنید. برای رندر گرفتن هم این بیک گرفتن خیلی نیاز هست، پس حتما بیک رو هم از اینجا میگیرید. خب من یه بار وارد رندر بشم و
از اینجا هم که بهتون موشن بلور رو هم که بهتون گفتم قسمتی که تار میشه و چون ما انیمیشن و حرکت داریم این قسمت موشن بلور رو هم باید فعال کنید. رندری که من گرفتم ببینید از قسمت تنظیمات رندر سایکل جی پی یو و از اینجا هم من حتی مکس سمپلش رو گذاشتم روی 16. میتونید بیشتر 32 یا 64 هم میتونید بذارید، بستگی داره. اگه اینجا نویز بیفته اینو میبرید بالاتر و اگه سری تنظیمات دیگه از قسمت لایت پث اینجا میتونید مثلا توتالش روی 12 میتونید دیفیوزش رو روی 8 بذارید، گلوسی هم روی 8. البته گلوسی که نداریم مربوط میشه به 6 و اینا 8 و ترانسمیشن هم همون و از این قسمت هم شما میتونید زیادش کنید. مثلا قسمت هم مربوط میشه به مه و اینا زیاد ما اینجا کار نداریم چون تقریبا یه چیز سبکی هم هست، همین اوکیه. و از این قسمت آوتپوت هم روی 30 فریم 1080 مثلا من از 1 تا 275 فریم گفتم که برای من خروجی بگیره و توی چه فولدری هم باشه. این هم که فرمتشه و در نهایت رندر و رندر انیمیشن. فقط اینکه اگه میخواید که پشتش ترانسپرنت باشه همین رو شما میگیرید و پشتش هم ترانسپرنت، یعنی اینکه ما این فوتیج رو بک‌گراند رو دیگه نداریم. اما اگه میخواید که پشتش بک‌گراند یا همون رفرنستون باشه، من توی ویدیوی قبلی که مربوط به برج آزادی بود بهتون گفتم وارد تب کامپوزیتینگ میشین اینجا و ببینید من اینو خورده نزدیکتر کنم. من یه لحظه که این ویدیو رو بردارم که شما بتونید بهتر این رو ببینید. ببینید دقیقا همین تنظیمات رو شما انجام میدید. اگه میخواید که اون بک‌گراند باشه، ببینید اگه نباشه که همون رندر لیری که اینجا وجود داره این ایمیج رو برمی‌دارید و میندازید به همین کامپوزیتینگ که اینجا هستش. خب در غیر این صورت اگر میخواید که پشتش هم بیفته شما اینجا دو تا آلفا اوور میارید. ببینید ما یه کامپوزیت داریم اینجا که خروجی اصلی مونه و یه دونه هم که رندر لیر اینجا دارید. از اینجا یه کپی میگیرید میندازینش اینجا. دو تا آلفا اوور باید بیارید اینجا و از این قسمت هم یه مووی کلیپ داریم که همون فوتیجمون هست. خب من میگم برای اینکه همون فوتیجتون اینجا بیفته باید حتما اینو بیارید و از این قسمت ببینید من شیفت ای رو میذارم ترانسفورم مووی دیستوریشن. خب این رو هم شما میارید و قرارش میدید اینجا و دوباره از همون قسمت ترانسفورم اسکیل کجاست اینا اسکیل رو هم میارید و قرارش میدید اینجا. لینک ایمیج مووی کلیپ که اینجا وجود داره وصل میکنید به ایمیج و این یکی به ایمیج اینجا اسکیلی که اینجا قرار داره و این رو هم روی رندر سایز میذارید و دو تا آلفا اوور هم که اینجا میذارید، ایمیج به ایمیج اولی آلفا اوور و در نهایت ایمیج آخری که به کامپوزیت وصل میشه اینجا. از این قسمت هم که دو تا رندر لیر داریم و این دوتا رو هم به این قسمت متصل میکنید و اگر هم میخواد که یه پریویو اینجا داشته باشید یه دونه از قسمت سرچ میکنید که یه ویور اینجا میارید همونطور که من اینجا آوردم و از این هم یه لینک میدید به اینجا که پشت رو شما بتونید ببینید. یه سری تنظیمات دیگه که میتونید روی قسمت کامپوزیت انجام بدید اینه که مثلا شیفت ای رو میتونید بذارید، مثلا میتونید هیو سچوریشن بیارید و توی قسمت مربوط به رنگ و کنسترانت و اینا یه سری تنظیمات هم از اینجا داشته باشید. ببینید برایتنس کنسترانت فیلمتون رو هم از اینجا میتونید تنظیم کنید. اگر هم از اینجا حالا تنظیم نکردید توی افتر افکت میتونید تنظیمات لازم رو انجام بدید. در نهایت چیزی نداره و کلش همینه. این رو شما باید کلا این نوت هایی که اینجا هست مربوط به کامپوزیت هستش برای VFX یا همون جلوه ویژه از اینجا اصلا اینا رو باید حفظ کنید. خب این بود از کل مبحث همین دونات و فیزیکش و سقوطش به همین برج و لایک و کامنتاتون نره و توی ویدیو دیگه میبینم.